آنها نخستین فرزندان ایلوواتار هستند. اربابان آواز و دانش، سازندگان با شکوه ترین قلمروهای تاریخ و قدیمی ترین ساکنان سرزمین میانه. اما داستان این مخلوقات زیبا و با شکوه از کجا آغاز شد؟ در شرقی ترین بخش های سرزمین میانه در کنار آبگیری اسرارآمیز به نام کویوینن، الف ها چشمانشان را گشودند و نخستین چیزی که دیدند نور ستارگان بود. امروز در ورلد آف د رینگز فارسی ما به بیداری و انواع گونه‌های الف ها در دنیای افسانه‌ای تالکین خواهیم پرداخت. اما قبل از اون ممنون میشم اگه 1 ثانیه وقت بذارید و به چنلم سابسکرایب کنید. این کار خیلی به من کمک میکنه. پیش از بیداری الف ها جهان تصویری خام و بیرحم داشت. آردا هنوز در عصر چراغ‌ها و درگیری‌های والار و ملکور بود و در آن بخش از سرزمین میانه که کویوینن در آن قرار داشت تاریکی و سرمایی دلهره آور حکم فرما بود. هیچ ماه یا خورشیدی در آسمان نبود. تنها نور موجود سوسوی دور و محوی از ستارگان بود که واردا بر فراز کوهستان‌های دورافتاده جهان روشن کرده بود. این نور ستارگان آنچنان ضعیف بود که تنها سایه‌هایی رازآلود و حرکاتی ناپیدا را روی زمین آشکار می‌کرد. خشخش برگ‌های درختان باستانی و قررش باد در میان کوه‌ها تنها آواهای این جهان خالی و دورافتاده بودند. در این تاریکی بیکران هیچ چشمی نبود که این مناظر خام را تماشا کند. هیچ صدایی نبود که آوازی بخواند و هیچ قلبی نبود که از زیبایی خفته جهان در حیرت بماند. این جهان بکر و دست نخورده و بی نهایت تنها بود. گویی تمام طبیعت در سکوتی سنگین فرو رفته و منتظر نوازش نخستین نگاه و شنیدن نخستین نوا بود. در آن تاریکی نخستین، اورومه شکارچی بزرگ والار سوار بر اسب سپیدش نهار در دل جنگل‌های تاریک و کوه‌های سر به آسمان ساییده سرزمین میانه به گشت زنی می‌پرداخت. او یک شکارچی تنها و پیش قراول نور در سرزمینی بود که سایه تاریک ملکور بر آن افتاده بود. در میان تپه‌ها و دره‌ها او با وحشت‌هایی روبرو می‌شد که ارباب تاریکی پرورش داده بود. گرگ‌های غولاسا، هیولاهای نخستین و اشیاء پلیدی که در تاریکی می‌خزیدند تا هر جرقه‌ای از روشنایی امید را خاموش کنند. نبردهای اورومه درگیری‌های سهمگین و تک‌نفره در میان مه و تاریکی بود. صدای شیپور بزرگش والاروما در آن سکوت سنگین می‌پیچید و ارواح پلید را به وحشت می‌انداخت. نور چشمان نهار تاریکی را می‌درید و راه را برای اربابش روشن می‌کرد. هر ضربه‌ای از کمان یا نیزه اورومه نه فقط برای کشتن یک هیولا که برای پسراندن خود مفهوم تاریکی بود. در سال 1050 درختان و درست در همین سکوت و تاریکی بود که چشم‌های نخستین الف‌ها در کنار آب‌های زلال کویوینن گشوده شد و جهان را برای همیشه تغییر داد. اورومه صدای آواز الف‌ها را برای نخستین بار شنید. در میان آن همه وحشت و پلیدی این نغمه‌های پاک و دست نخورده چنان روشنایی یک معجزه در دل تاریکی می درخشیدند. اورومه شکارچی خستگی ناپذیر والار در آن لحظه فهمید که برای چه چیزی می جنگد. او در آنجا نه تنها نابود کننده تاریکی که محافظ نخستین زیبایی‌های جهان بود. در داستان‌های قدیمی آمده است که شمار نخستین الف‌هایی که در کنار آب‌های کویوینن از خواب ایلوواتار بیدار شدند بسیار اندک بود. بنابراین افسانه‌های آغازین شمار کل این نخستین زادگان که خود را کوئندی می‌خواندند تنها 144 تن بود. کوئندی به معنی کسانی که صحبت می‌کنند است، چرا که پیش از الف‌ها هیچ مخلوقی در آردا قابلیت حرف زدن را نداشتند. زبان معروف الف‌های بلندپایه یا همان کوینیا از همین الف‌های نخستین نشأت گرفت. این گروه از 3 زوج نخستین تشکیل شده بود که نه تنها نخستین کسانی بودند که چشم به جهان گشودند، بلکه به عنوان پدران و مادران کل نژاد الف‌ها شناخته می‌شوند و 3 گروه یا قبیله الف‌های نخستین را تشکیل دادند. قبیله منیار به معنی نخستین که تنها 14 نفر را در بر می‌گرفت. آنها هسته اصلی و کوچکترین گروه از الف‌های نخستین را تشکیل می‌دادند.
رهبری این قبیله بر عهده ایمین، نخستین الفی که چشم گشود و همسرش ایمینیه بود. ویژگی‌های برجسته منیارها زیبایی خیره کننده و موهایی به رنگ طلایی بود. قبیله تاتیار به معنی دومین که 56 نفر بودند. رهبری این قبیله را تاتا، دومین الفی که از خواب بیدار شد، و همسرش تاتیه بر عهده داشتند. عشق به دانش و صنعتگری، اراده آهنین و روحیه سرکش، غرور و خودخواهی، کنجکاوی، مهارت در زبان و خط از ویژگی‌های بارز الف‌های تاتیار است. و قبیله نلیار به معنی سومین که 74 نفر بودند. آنها بزرگترین گروه از الف‌های نخستین بودند و روحیاتی لطیف و پیوندی ناگسستنی با طبیعت آردا داشتند. رهبری این قبیله بر عهده انل، سومین الفی که چشم به جهان گشود، و همسرش انلیه بود. این قبیله به زودی نامی دیگر را برای خود برگزید، لیندار، که در زبان کوینیا به معنی آوازخوانان است. این نام به درستی عشق عمیق آنان به موسیقی، به ویژه صدای آبهای روان و زمزمه باد در برگها را توصیف می‌کرد. عشق به آب و آواز، میانجیگری و نرمخویی، استعداد در دریانوردی و کشتی سازی از خصوصیات این گروه از الف‌های نخستین است. اورومه سرانجام در سال 1085 درختان به کنار آبگیر کویوینن رسید. اما آنچه یافت صحنه‌ای بود که قلب این والا را به درد آورد. او نخستین گروه الف‌ها را یافت، اما بسیاری از آنان دیگر آن موجودات شگفت زده و پاکی نبودند که تازه چشم به جهان گشوده بودند. سایه ملکور پیش از او به آنجا رسیده بود. ترس، شک و بدگمانی در چشمان بسیاری از آنان پدیدار بود. برخی از گروه‌ها ناپدید شده بودند و از آنان اثری نبود. برخی دیگر با چهره‌هایی از وحشت و زخم‌های روانی در مخفیگاه‌هایی پنهان شده بودند. اورومه با چشمانی خشمگین و پر از غم دریافت که ملکور ارباب تاریکی چه بلایی بر سر این نخستین زادگان آورده است. او به آنان حمله کرده بود و تاریکی را در دلهای معصوم آنان کاشته بود. برخی از الف‌ها توسط خادمان ملکور ربوده شده و به سیاه‌چال‌های قلعه تاریک اوتومنو برده شده بودند، جایی که طلسم‌های وحشتناک و شکنجه آنان را به موجوداتی کریه و پلید تبدیل خواهد کرد. این رخداد تلخ و دردناک شکارچی بزرگ والار را از شوق به خشمی مقدس کشاند. او دریافت که مأموریتش تنها یافتن الف‌ها نبوده، بلکه نجات دادن آنان از چنگال پلیدی است که پیشتر به حریم مقدسترین آفرینش ایلوواتار تجاوز کرده بود. این لحظه نقطه عطفی بود که والار را بیشتر از پیش مصمم کرد تا الف‌ها را از این تاریکی برهانند و آنان را به سرزمین امن ولنور دعوت کنند. پاسخ به ندای اورومه برای مهاجرت بزرگ، سرنوشت هر خاندان را به گونه‌ای جداگانه رقم زد. در نوشته‌های اولیه تالکین این گونه گفته شده که در میان الف‌های نخستین، منیار که نجیب‌ترین و مشتاق‌ترین نژاد برای پیوستن به والار بودند، یک پارچه و بدون هیچ تردیدی به ندای اورومه پاسخ دادند و همه 14 نفر آنان رهسپار ولنور شدند. اما در میان تاتیار که مردمی خردمند و در عین حال مغرور بودند، میان روی و تأمل بیشتری دیده شد. از 56 تن آغازین این خاندان، تنها نیمی از آنان یعنی 28 نفر تن به این سفر پرمخاطره دادند. و اما نلیار که بزرگترین خاندان بودند، بیش از همه به زمین، آبها و درختان سرزمین میان دلبستگی داشتند. برای آنان ترک سرزمین محبوبشان بسیار سخت و جانکاه بود. از این رو تنها 46 تن سرانجام پس از تعلل بسیار راه سفر بزرگ را در پیش گرفتند. بنابراین از 144 الف نخستین تنها 88 تن مهاجرت بزرگ را آغاز کردند. تمام الف هایی که ندای اورومه را پذیرفتند و عازم این سفر بزرگ و پرمخاطره شدند، از آن پس الدار نامیده شدند که در زبان کوینیا به معنی مردم ستاره هاست. در برابر الدار، آن 56 نفر از الف ها که از این سفر سر باز زدند و در تاریکی سرزمین میانه باقی ماندند، آواری یا آنویلینگ نام گرفتند، به معنای انکار کنندگان. اما در ویرایش‌های بعدی نوشته‌های تالکین و به طور خاص در کتاب طبیعت سرزمین میانه، مهاجرت بزرگ به طور کامل بازنویسی شد. در آنجا گفته شده که هیچ یک از 144 الف نخستین از جمله ایمین، تاتا و انل دعوت اورومه برای مهاجرت بزرگ را نپذیرفتند و در سرزمین میانه ماندند.
بر اساس این ویرایش، آواری‌ها در واقع نخستین و اصیل‌ترین الف‌های بیدار شده بودند. در نتیجه الدار نه بنیانگذاران اولیه که از فرزندان و نوادگان آواری بودند که تحت هدایت رهبران جدید خود اینگوه، فینوه و الوه به ندای اورومه برای مهاجرت بزرگ پاسخ دادند و رهسپار سرزمین جاودان شدند. هنگامی که اورومه رهبری الدار را در مسیر پرفراز و نشیب سفر بزرگ به سوی ولنور بر عهده گرفت، نام‌های جدید و پرمعنا بر هر یک از گروه‌های الف‌ها برگزید. برای خاندان منیار به رهبری اینگوه که بیدرنگ و با دل و جان به ندایش پاسخ داده بودند و وفاداری و پاکیشان همچون الماس می‌درخشید، نام وانیار را نهاد. این نام به معنی مردم سفید و زیبا و یا مردم والار است، چرا که آنان نشان داده بودند دلهایشان بدون هیچ شرطی به سوی نور گشوده شده و شایستگی زندگی در درخشانترین قلمروها را دارند. خاندان تاتیار به رهبری فینوه که در نگاهشان آتش کنجکاوی و در دستانشان استعداد آفرینش می درخشید، از او نام نولدور را دریافت کردند به معنای خردمندان. این نام پیشبینی آینده‌ای بود که در آن دانش آنان به خلق شگفتی‌ها و همچنین برافروختن آتش حسادت و نزاع می انجامید. آنان جویندگان دانشی بودند که عمق نور و تاریکی را نیز می کاوید. برای خاندان نلیار به رهبری الوه که عشقشان بر هر برگ و هر رودخانه سفر را برایشان به مأموریتی جانکاه تبدیل می کرد و همیشه در صفوف آخر کاروان الدار و با حسرتی در دل حرکت می کردند، نام تلری را گذاشت به معنای آخرینان. این نام نه تمسخر که بازتابی از واقعیت وجودی آنان و احترام به عشق سیری ناپذیر آنان به جهان آردا بود. تلری خوانندگان جهان بودند که ترجیح می‌دادند به جای عجله برای رسیدن به مقصد در هر لحظه از سفر نغمه‌ای نو بسرایند. یکی از تاریک‌ترین و هراس‌انگیزترین لحظات در طول مهاجرت بزرگ الدار زمانی بود که اورومه کاروان بزرگ آنان را به سوی شمال دریای هلکار راهنمون شد. در آنجا نفس مورگات بر فضا سنگینی می‌کرد و تاریکی چنان ضخیم و ملموس بود که گویی پرده‌ای سیاه چشم امید را می‌پوشاند. این سرزمین زیر سایه شوم قلمرو ارباب تاریکی قلعه اوتومنو قرار داشت و درست در همین گذرگاه مصیبت زده بود که ناگهان از دل تاریکی و مه مسموم ترسی فراگیر و غیر منطقی همچون طوفانی نامرئی در دل گروهی از الدار افتاد. برخی از تلری ها که همیشه دلنگران و مردد بودند و نیز گروهی از نولدور که شجاعتشان در برابر این تاریکی مطلق به ناامیدی گراییده بود، فریاد زدند که این سفر حماقتی مرگبار است و اورومه آنان را به هلاکت می‌کشاند. در اوج این آشوب و هرج و مرج آنان گمراه شدند و به جای اعتماد به رهبر والای خود تسلیم وحشت شدند و فرار کردند. آنان در ظلمت و تاریکی گریختند و به نور ولنور پشت کردند و به سوی سرزمین‌های تاریک و ناشناخته جنوب و شرق فرار کردند. این فراریان برای همیشه از سرنوشت پر از چالش الدار جدا شدند. برخی از آنان در جنگل‌های سرزمین میانه گم شدند و برخی دیگر احتمالاً به آواری‌ها پیوستند و نیاکان الف‌های سیاه و مردمانی شدند که هرگز روشنایی درختان را ندیدند. این حادثه تلخ نشان داد که حتی در پناه اورومه سایه شوم مورگات آنقدر قدرتمند بود که بتواند دلهای برخی از برگزیدگان را نیز بلرزاند و آنان را از رسیدن به بهشت روشنایی محروم کند. سالها بعد و پس از پشت سر نهادن سختی‌های بسیار، اورومه و کاروان بزرگ الدار به مرزهای جنگل گرین‌وود رسیدند. در آنجا آوای پرندگان و زمزمه جویباران پس از خاطری وحشت‌هایی که با آن روبرو شده بودند، التیامی بر روح خسته آنان بود. تلری‌ها بیش از همه خاندان‌ها در این سرزمین سبز و زنده جان تازه‌ای گرفتند. بسیاری از آنان چنان مجذوب زیبایی و آرامش آنجا شدند که دل کندن برایشان دشوارتر از هر مرحله دیگری از سفر شد و این زمین ساز تعلل‌های بعدی آنان شد. پس از عبور از جنگل گرین‌وود چشمان آنان به روی منظره‌ای گشوده شد که برای بسیاری پایان رنج‌ها و برای برخی دیگر آغاز جدایی بود. کرانه‌های پهناور و با شکوه رودخانه آندوین. این رود خروشان و عریض همچون دریایی از آب شیرین در برابرشان گسترده شد.
برای وانیار و نولدور آندوین تنها یک ایستگاه دیگر در مسیرشان به سوی غرب بود، اما برای بسیاری از تلری‌ها این رودخانه و سرزمین‌های اطرافش چنان دلانگیز و زیبا بود که گویی ولنور خود را در اینجا یافته بودند. رسیدن به کرانه‌های آندوین یکی از نقاط عطف مهم در مهاجرت بزرگ بود. اینجا بود که امید در دلها زنده شد، اما همچنین آرامش فریبنده این سرزمین بار دیگر ایمان برخی را آزمود. اورومه در کنار این آبهای زندگی بخش توقف کرد و به الدار فرصت داد تا برای آخرین و سهمگین ترین بخش سفرشان آماده شوند. گذر از کوهستان مهالود و سپس دریای بزرگ. کرانه‌های رودخانه‌ای بزرگ آندوین و جنگل‌های رؤیایی پیرامون آن آزمونی سخت برای وفاداری الدار بود. در آنجا، جایی که زیبایی سرزمین میانه به اوج خود می‌رسید، بسیاری از تلری‌ها، آن مردمان شعر و آواز، چنان فریفته آرامش و شکوه آن سرزمین شدند که ندای ولنور در گوششان کمرنگ شد. پس در دامان سرزمین‌های وحشی و پهناور شرق کوهستان مهالود، گروه دیگری از تلری‌ها از مهاجرت بزرگ منصرف شدند. در سال 1115 درختان، هنگامی که کاروان الدار به رهبری اورومه به سوی گذرگاهی که بعدها ریوندل در آنجا احداث خواهد شد رفتند، گروهی بزرگ از تلری‌ها به رهبری لنوه به مسیر سفرشان ادامه ندادند. پس از این آنها به نام ناندور به معنای آنان که بازگشتند خوانده شدند. ناندور به سوی جنوب و شرق بازگشتند و در سواحل پهناور آندوین و جنگل‌های بیکران آن ساکن شدند. برای سده‌ها آنان در انزوایی نسبی زندگی کردند. فرهنگ و زبان خود را پرورش دادند و با موجودات، جنگل‌ها و رودها پیوندی عمیق ایجاد کردند. آنان یاد گرفتند که چگونه با طبیعت خشن و بکر سرزمین میانه هماهنگ شوند و در سایه درختان کهنسال تمدنی ساده و بی‌آلایش بسازند. با گذشت زمان و محو شدن خاطره مهاجرت بزرگ در اذهان نسل‌های جدید، هویت آنان نیز دگرگون شد. از دل ناندور قدیمی مردمی تازه زاده شدند که بیش از هر چیز روح جنگل را در خود داشتند. آنان الف‌های سیلوان یا الف‌های جنگل نام گرفتند. آنان دیگر نه به عنوان گروهی که بازگشتند، که به عنوان مردمانی اصیل و ریشه‌دار در سرزمین میانه شناخته می‌شدند. الف‌های سیلوان در دو منطقه اصلی متمرکز شدند. گروهی در شمال قلمرو جنگلی گرین‌وود را تشکیل دادند و گروهی دیگر که به تاورویتس یا الف‌های جنگلی معروف شدند در جنگل لورین در جنوب ساکن شدند که بعدها به بهشت سرزمین میانه تبدیل خواهد شد. گروه کوچکی از الف‌های ناندور سالها بعد به رهبری دنتور عزم خود را جزم کردند و از کوهستان‌های سر به فلک کشیده آبی گذشتند و به سرزمین افسانه‌ای بلریند قدم گذاشتند. ورود آنان به بلریند فصل تازه‌ای در زندگیشان گشود. آنان در اوسریند، سرزمین 7 رودخانه ساکن شدند. این دیار سبزترین و زنده ترین بخش بلریند بود و جنگل‌هایش چنان انبوه بود که خورشید به زحمت از میان شاخه‌هایش می‌درخشید. در این پناهگاه طبیعی این گروه از ناندور هویتی کاملاً متمایز یافتند. آنان لاکوئندی نامیده شدند به معنی الف‌های سبز. این نام تنها به دلیل سبزی جنگل‌های خانه‌شان نبود، بلکه به رنگ سبز لباس‌هایی که می‌پوشیدند نیز اشاره داشت. لباس‌هایی که برای استتار در دل طبیعت و در امان ماندن از چشم دشمنان بافته بودند. الف‌های سبز مردمی بودند صلح طلب و گوشه‌گیر. آنان از جنگ و نزاع دوری می‌جستند و ترجیح می‌دادند در سکوت و هماهنگی کامل با طبیعت زندگی کنند. آنان پادشاهی یا شهرهای سنگی بنا نکردند، بلکه در جوامعی پراکنده و در هماهنگی کامل با زمین می‌زیستند. هنر بزرگ آنان نه فلزکاری یا سنگ تراشی که استتار و ناپدید شدن در دل جنگل بود، تا جایی که می توانستند بی صدا حرکت کنند و ناگهان همچون رؤیایی سبز در برابر مسافران ظاهر شوند. اگرچه آنان هرگز نور درختان ولنور را ندیده بودند، اما نوری آرام و زمینی در وجودشان می درخشید. آنان حلقه‌ای گم شده از نژاد الف‌ها بودند، الداری که هرگز به مقصد نرسیدند، اما زیبایی گمشده بهشت را در دل سرزمین میانه یافتند و تا پایان روزگار نگهبانان خاموش و فراموش نشدنی آن باقی ماندند. اما گروه اصلی الدار،
در حالی که ناندور با دلی آکنده از حسرت و عشق به سرزمین‌های ناشناخته به دره‌های سبز آندوین چشم دوختند و به مسیر ادامه ندادند، کاروان اصلی الدار به رهبری اورومه به سوی گذرگاه‌های بلند و پرخطر کوهستان مهالود رفتند. عبور از این کوهستان‌های خوفناک که قله‌هایش همیشه در ابرها پنهان بود، یکی از دشوارترین مراحل مهاجرت بزرگ بود. برف و بادهای سرد راه را برای آنان دشوار می‌ساخت و پژواک غرش‌های ناشناخته از اعماق دره‌ها قلب‌ها را می‌لرزاند. الدار در این مسیر با موجودات پلید و سایه‌هایی که ملکور در کوهستان‌ها پراکنده بود روبرو شدند. این رویارویی خاطره تاریکی را که در کویوینن تجربه کرده بودند در اذهانشان زنده کرد و بر شتابشان برای رسیدن به سرزمین نور و روشنایی افزود. سرانجام پس از تحمل رنج بسیار، قله‌ها را پشت سر گذاشتند و به دامنه‌های غربی کوهستان مهالود رسیدند. در آنجا چشماندازی تازه به رویشان گشوده شد. سرزمین‌های وسیع و روشن اریادور. آنان با دیدن دشت‌های فراخ و آسمان باز جان تازه‌ای گرفتند. اورومه آنان را با شتابی بیشتر به سوی غرب راهنمون شد، زیرا هدف نهایی آنان سواحل دریای بزرگ بود. اما مانع بعدی در افق پدیدار شد. زنجیره کوه‌های عظیم و آبی رنگ که بعدها کوهستان آبی نام گرفت. اگرچه گذر از این کوهستان نیز آسان نبود، اما پس از تجربه وحشت‌های کوهستان مهالود، الدار با قدرت و اتحاد بیشتری از آن گذر کردند و آنگاه چشمان آنان به روی یکی از باشکوه ترین مناظر روزگاران کهن گشوده شد. سرزمین افسانه‌ای بلریاند. وانیار و نولدور نخستین الف‌هایی بودند که پای بر این سرزمین مقدس نهادند. بلریاند در آن زمان زیر نور ستارگان و پیش از طلوع خورشید سرزمینی رؤیایی با جنگل‌های بی‌پایان، رودخانه‌های خروشان و سواحل نقره‌فام بود. برای الدار اینجا دروازه ولنور و تحقق وعده اورومه به شمار می‌رفت. اما در این زمان بزرگترین خاندان الف‌ها یعنی تلری‌ها کجا بودند؟ آنان که همواره دلبسته رودها، دره‌ها و جنگل‌ها بودند، در طول مسیر با حسرت و تعلل بسیار حرکت می‌کردند. هنگامی که وانیار و نولدور از کوهستان آبی عبور کرده و به بلریاند رسیده بودند، تلری‌ها هنوز در دشت‌های شرقی اریادور پراکنده بودند و با اشتیاقی کودکانه هر دره و هر رودخانه جدید را کشف و ستایش می‌کردند. آنان از کاروان اصلی بسیار عقب افتاده بودند. وقتی اورومه و پیشتازان الدار به کرانه دریای بزرگ رسیدند و زمان آن فرا رسید که با کشتی‌های والار به سوی ولنور حرکت کنند، تلری‌ها هنوز در راه بودند. در اینجا بود که والار و الدار نلیار را برای نخستین بار تلری نامیدند، به معنی آخرینان یا آنان که پشت سر ماندند. این نام نه برای تحقیر که برای توصیف واقعیتی غم‌انگیز و زیبا بر آنان نهاده شد. تلری اگرچه ولنور را می‌خواست، اما عشق سیری ناپذیرشان به طبیعت و زیبایی‌های سرزمین میانه اجازه نمی‌داد با شتاب دیگران حرکت کنند. هنگامی که تلری‌ها سرانجام پس از تعلل بسیار از کوهستان آبی گذشتند و به بلریاند گام نهادند، صحنه‌ای را دیدند که آمیزه‌ای از حیرت و حسرت بود. سرزمینی شکوهمند با جنگل‌های فراخ و رودخانه‌های نقره‌فام در برابرشان گسترده بود. اما خبری از الف‌های وانیار و نولدور نبود. آنان بلریاند را ترک کرده و رهسپار ولنور شده بودند. اندوهی ژرف دامنگیر تلری‌ها شد. گویی بهشت را به آنان نشان داده بودند و سپس درهایش را به رویشان بسته بودند. پس آنان در جنگل‌های سرزمین با شکوه بلریاند ساکن شدند. الوه رهبر تلری‌ها که بعدها تینگول نامیده خواهد شد، برای گشت و گذار در جنگل‌هایش بیرون رفت. در آن زمان آوای زیباترین و دلانگیزترین آوازی که تا به حال شنیده بود از میان درختان به گوشش رسید. او که شیفته این نغمه شده بود به دنبال صدا رفت و با میلیان یک مایه زیبا و خوشچهره روبرو شد. نگاه آن دو به یکدیگر چنان عمیق بود که زمان برایشان از حرکت ایستاد. تینگول مبهوت زیبایی میلیان شد و دست از جهان و قوم خود شست و برای سالهای بیشماری ناپدید شد. درست در همین دوران غیبت طولانی تینگول بود که اولمو فرمانروای آبها به سواحل بلریاند بازگشت.
او برای بردن تلری‌های جامانده از مهاجرت بزرگ آمده بود. اولمو با صدایی قدرتمند که از دل امواج برمیخواست شیپورهای بزرگ خود را به صدا درآورد. ندای او که برای گوش‌های الف‌ها آشنا و با شکوه بود در سرتاسر سواحل بلریند تنین انداخت و تلری‌ها را به سوی آبها فراخواند. اما تینگول که در اعماق جنگل مسحور زیبایی میلیان شده بود این ندای اولمو را نشنید. او که رهبر قومش بود از سرنوشت محتوم آنان غافل ماند. گروهی از تلری‌ها که این ندا را شنیدند به سوی سواحل شتافتند و سرانجام با کشتی‌های والار به ولنور سفر کردند. اما گروه بزرگ دیگر به دلیل دوری از دریا و یا دلبستگی به سرزمین جدید و پادشاه گمشده‌شان هرگز این فراخوان را نشنیدند و یا به آن پاسخی ندادند. بدین سان به خاطر عشق تینگول به ملیان و غیبت او در آن لحظه سرنوشت ساز بخش بزرگی از تلری‌ها برای همیشه در سرزمین میانه ماندند و سرنوشتشان با جنگل دوریات و تاریخ پرحادثه بلریند گره خورد. این عشق افسانه‌ای گرانبهاترین پادشاهی الف‌ها را به ارمغان آورد، اما در عین حال باعث شد قومی بزرگ ندای ولنور را از دست بدهند و در تاریکی‌های آینده بلریند باقی بمانند. از آن پس این قوم را سیندار یا الف‌های خاکستری نامیدند. این نام هم نشانی دوری آنان از نور خالص ولنور داشت و هم به مهارت و هنرمندی بی‌نظیرشان در ساختن شهرها و اشیای زیبا اشاره می‌کرد. سیندار الداری بودند که در سرزمین میانه درنگ کرده بودند، اما از شرافت و دانشی والا برخوردار بودند. قلمرو اصلی سیندار پادشاهی شکوهمند و پنهان دوریات بود که در قلب جنگل بزرگ نلدورت قرار داشت. پایتخت آنان شهری افسانه‌ای به نام منگورات بود. دوریات زیر سایه طلسم محافظتی ملیان به پناهگاهی امن و شکوهمند تبدیل شد که هیچ دشمنی حتی آنگولیانت نمیتوانست به آن وارد شود. این گروه سیندار تحت رهبری الوه یا همان پادشاه تینگول در دوریات ماندند و با شکوه ترین تمدن الف‌ها در سرزمین میانه را پدید آوردند. اما حضور سیندار تنها به دوریات محدود نبود. آنان در سرتاسر سرزمین بلریند پراکنده شدند. گروهی به رهبری کیردان کشتیساز در بندرگاه‌های فالاس در کنار دریای بزرگ ساکن شدند و در ساختن کشتی‌ها مهارتی افسانه‌ای یافتند. این گروه از الف‌های سیندار به الف‌های فالاتریم معروف شدند و گروهی دیگر از سیندار در جنگل‌های نوراست و هیتلوم سکنا گزیدند. سیندار اگرچه هرگز نور ولنور را ندیدند، اما تحت رهبری تینگول و آموزش‌های ملیان به مردمی خردمند، هنرمند و قدرتمند تبدیل شدند. آنان بودند که نخستین بار با کوتوله‌های ناگرات و بلگاست داد و ستد کردند و شهرهای سنگی و باشکوهی بنا نهادند. آنان تا زمان خلقت خورشید و بازگشت نولدور به سرزمین میانه بزرگترین و باشکوهترین قوم در بلریند به شمار می رفتند و میراثداران عظمت تلری در سرزمین میانه بودند. سرانجام آن گروه از الدار که استوار و بی تعلل سفر بزرگ را به پایان رساندند به سرزمین رؤیایی ولنور گام نهادند. صحنه‌ای که در برابر چشمانشان گشوده شد فراتر از هر توصیفی بود. جهانی از نور پاک و زیبایی مطلق. نخست وانیار که پاکترین و وفادارترین و فرمانبردارترین قوم بودند به طور کامل در ولنور ساکن شدند. آنان در شهر والمار در زیر نور درختان ولنور، تلپریون و لورولین زندگی می کردند و نزدیکترین قوم الف‌ها به والار باقی ماندند. دلهایشان چنان با آرمانهای والار هماهنگ شد که هرگز دلبسته سرزمین میانه نشدند و در ولنور ماندگار شدند. به جز مشارکت در نبرد خشم، الف‌های وانیار دیگر هیچگاه ولنور را ترک نکردند. به همین خاطر در تاریخ سرزمین میانه حضور چندانی ندارند. پس از وانیار، الف‌های نولدور، خردمندان مشتاق دانش و یادگیری به ولنور رسیدند. آنان شهری بزرگ و شکوهمند به نام تریون را بر تپه‌ای سبز در نزدیکی شهر والمار بنا نهادند. در آنجا دانش و هنرشان به اوج خود رسید. آنان استاد معماری، آهنگری و جواهرسازی شدند و از نور درختان گوهرهای بی‌نظیری همچون سیلماریل‌ها را پدید آوردند. اکثر شخصیت‌های برجسته در تاریخ سرزمین میانه، فئونور، فینارفین، فینگالفین، فینگان، تورگان، گیلگالاد، گالادریل، الراند، کلبرینبور، گلورفیندل، ارندیل و اکتیلیان
همگی از الف‌های نولدور بودند. آنان بخش بسیار بزرگی از تراژدی‌ها، نبردها و افسانه‌های شکوهمند تاریخ سرزمین میانه را به خود اختصاص دادند. بدون تردید نولدور مهمترین و تأثیرگذارترین قوم در دنیای افسانه‌ای تالکین هستند. سرانجام تلری‌ها که پس از تأخیر بسیار به سواحل بلریانت رسیده بودند، با کشتی‌های والار به ولنور آورده شدند و در شرقی ترین بخش ولنور در کرانه‌های خلیج الدمار ساکن شدند. این گروه از تلری‌ها که به الف‌های فالماری معروف شدند، شهرهای بندری به نام آلکوالانده، قوهای آوازخوان را ساختند و عشق خود به دریا و ستارگان را در آوازهای بیپایانشان جاری کردند. آنان هرگز مانند دو قوم دیگر به عمق ولنور نرفتند و همیشه در حاشیه دریا خاطره سرزمین میانه را در سینه نگه داشتند. در ولنور الدار به اوج شکوه و کمال خود رسیدند. آنان در زیر نور درختان مقدس زندگی‌هایی به درازای عمر خود آردا را سپری کردند. آنان با والار هم پیمان شدند و هنرهایی خلق نمودند که جهان هرگز مانندش را نخواهد دید. اما این عصر طلایی جاودانه نماند. والار اشتباهی را مرتکب شدند که هرگز در خور جایگاهشان نبود. آنان که برای در امان ماندن الف‌ها از شر ملکور، الدار را با آن همه رنج و مصیبت به ولنور دعوت کرده بودند، ملکور را نیز به ولنور آوردند و به طور کاملا بچگانه‌ای پنداشتند که ارباب تاریکی اصلاح شده و او را همچون گرگی در میان گوسفندان در بین الدار ولنور آزاد گذاشتند. به مرور زمان زمزمه‌های شرارت ملکور آتش حسادت را در دل برخی از الف‌های مغرور نولدور روشن کرد و در نهایت منجر به اتفاقهای شومی شد که تاریخ خونبار الف‌ها را رقم زد. رویدادهایی که تاریکی را به این بهشت آورد و بسیاری از نولدور را وادار کرد تا ولنور را ترک کرده و با نفرین و اشک بار دیگر راهی سرزمین میانه شوند. الدار با اینکه به ولنور رسیدند و بهشت جاودان را یافتند، اما سایه گناه و تاریکی مورگات حتی آنجا نیز دامانشان را رها نکرد و آنها را به تباهی کشاند. همانطور که در مجموعه ویدیوهای مورگات ارباب تاریکی به آن پرداختیم، گروهی از الف‌های نولدور با وجود نفرین مندوس راهی سرزمین بلریانت شدند و تاریخ غرق در اشک و آه الف‌ها را با خونشان بازنویسی کردند. اینها تمام نژادها و گروه‌های الف‌ها در تاریخ سرزمین میانه بودند. نام‌ها و عنوان‌ها متعدد و گیج کننده هستند و طبیعی هست که به خاطرتون نمونه. پس هر وقت دوست داشتید دوباره این ویدیو رو ببینید و اگه سوالی داشتید تو تلگرام یا دیسکورد یا همین کامیونیتی یوتیوب ازم بپرسید. به پایان تاریخچه الف‌ها رسیدیم. اسم من مایک هست. مرسی که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم اگه لایکش کنید و نظرتون رو تو قسمت کامنت ها و یا کامیونیتی چنل با هم در میون بذارید. هفته دیگه ما به بیداری انسان ها میپردازیم. تا هفته بعد و یه ویدیو دیگه از دنیای حلقه ها. نماریه.